شاه کریم الحسینی پیشوای اسماعیلیون جهان در نامه‌ای از پیروانش در بدخشان خواسته است که قانون‌های کشور را رعایت کنند و وارد خشونت نشوند. او به پیروانش فرمان داده است که آرامی را نگاه دارند، قانون‌های کشور را رعایت کنند و همه گونه زورآوری، بی‌ترتیبی، فعالیت غیرقانونی و دیگر عمل‌هایی که به نیکواحوالی تهدید می‌کند راه ندهند. شاه کریم الحسینی در پیامش گفته است که باید اختلاف‌ها با خیرات توسط مکالمه آسایشته در روحیه احترام و همدیگر فهمی حل شود. ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان دست داشتن خود را در قانون شکنی رد کرده، برعکس مقامات انتظامی تاجیکستان را به فشار به آنها عیبدار می‌دانند. مقامات میگویند در بدخشان با گروه‌های متشکل جنایتی مبارزه می‌کنند. همکارم میرزانبی خالقزاد آخرین خبرها را از حادثه‌های بدخشان گرد آورده است. میرزانبی، خبرهای رسید که صبح امروز جسد کشته شده های حادثه روز گذشته را به نزدیکانشان سپردند. مقامات از کشته شدن 8 نفر خبر داده بودند. ساکنان چی میگویند؟ بله مومین، چند ساکن ناحیه روشان که با دلیل امنیتی نامش را ذکر نمی‌کنیم گفتند که صبح همین روز جسدی کشته شده ها را به آنها سپردند. آنها گفتند که تا حالا جسد 21 نفر را پس گرفتند. البته در شرایطی که اینترنت درست کار نمی‌کند و ژورنالیستان اجازه وارد شدن به منطقه را ندارند، تصدیق درستی این خبرها کمی مشکل است. دیروز مقامات اعلام کرده بودند که گروه مسلح تروریستی را سرکوب کردند. ساکنان میگن کشته شده ها ساکنان عادی و بی‌سلاح هستند. عبدالرحمن علمشاهزاده، معاون اول وزیر کارهای داخلی تاجیکستان، در تلویزیون بدخشان گفت که حالا روشان آرام است و مفتشان دادستانی کل به تحقیق حادثه آغاز کردند. مقامات ادعا دارند که این گروه به کاروان ماشین‌های نظامی روز 17 می حمله کردند و صبح 18 می نسبتشان عملیات نظامی انجام شد. یک همصحبت ما از روشان گفت که تنها از دهه دیرزود همین ناحیه 4 نفر کشته شده است. به گفته او مقامات جسد اردشیر مناسبوف، احسان مزرابوف، نصرت زفقیبیکوف و منیر نصرالله‌بیکوف را به نزدیکانشان دادند. به قبل او جسدها عریان و بدون لباس بودند. منبع دیگر هم همین حرفا را زدند و گفتند وقتی جسدها را گرفتن همشان لوچ و عریان، بعضیشون با نشانه‌های ضرب بلند و شکنجه بودند و در استادیوم دیرزود روشان گذاشته شدند. در ابتدا سخن از 17 جسد میره، ولی بعدتر گفتند که 21 جسد را گرفتند. آنها میگویند اگر مقامات دیروز اجازت میدادند، زخمی هایی که بر اثر تیرکشایی از جمله از چرخبا زخمی شده بودند روی زمین خوابیده بودند و یاری میخواستند. آنها را میشد نجات داد، ولی بیشترشان از خونریزی زیاد ففتیدند. میرزانبی، حادثه روشان یک روز پس از اعتراض در خاروق آغاز شد. وضع فعلا در خاروق چگونه است؟ آنجا چی میگویند ساکنان؟ بله، در خاروق به گفته منبع‌های رادیو آزادی راه‌های ورود بستند. روز چهارم است که اکثر اداره‌ها و مکتب و دانشگاه و نقلیات جمعیتی در خاروق کار نمی‌کنند. در بازارها کمبودی آذوقه مشاهده می‌شود. ساکنان میگویند چرخبال گاگاه در آسمان خاروق پیدا میشن و اونها می‌بینند. همچنین تلویزیون بدخشان گفت راه دوشنبه خاروق که بخش از راه بین‌المللی چین و تاجیکستان است بسته است. اما عملیات حربی نیست و وضع آرام ارزیابی میشد و ما هر خبری که پیدا کردیم حتما به توجه بینندگان و شنوندگانمون میرسونیم. تشکر میرزانبی.